هیچ چیز به اندازه تولد این نوزاد نمیتونست نفرت مردم انگلیس رو از سلطنت اینطوری عیان کنه. تولدی که بعد از 9 ماه جنجالی اتفاق افتاد و ملکه انگلستان تمام تلاشاشو تو این مدت کرد که از این نوزاد هم که شده برای دیده شدن بیشتر و پوشش گذاشتن روی ضعف‌هاش استفاده کنه. آقای نوروزی بریم گزارش همکارم این نوایی رو با هم ببینیم. زنگ کلیساها در انگلیس بار دیگر به صدا در می آید. زنگی که نشان از هزینه‌های بالا برای مردم این کشور دارد. کشوری که یکی از ارتجاعی ترین و قرون وسطایی ترین نوع حکومت‌ها را داراست. این بار سالگرد تاجگذاری ملکه یا ازدواج شاهزاده ها نیست، بلکه زنگ‌ها از تولد نوزادی جدید در خاندان سلطنتی خبر می‌دهند. خانواده سلطنتی از 1 ماه پیش از تولد رسانه‌های مختلف را مقابل بیمارستانی که عروس ملکه در آن تحت مراقبت بود مستقر کردند. وظیفه این رسانه‌ها در آستانه تولد وارث جدید تاج و تخت ایجاد مقبولیت نظام پادشاهی در اذهان عمومی مردم این کشور بود. البته در این میان زمانی که خبرنگار رسانه دولتی انگلیس به طور زنده از تولد نوزاد جدید در حال ارائه گزارش بود و پیراهن سیاه به تن داشت، نگهبانان ملکه ظاهراً او را گوشمالی می‌دهند و مجبورش می‌کنند تا لباسش را عوض کند. سرانجام روز سه‌شنبه از جانشین تازه سلطنت رونمایی کردند. او یک پسر است. اعلامیه تولد بر روی سپایه‌ای مجلل در حیاط کاخ باکینگهام نصب شد و کت قرمزها بار دیگر جشن بزرگی را در این کاخ به راه انداختند. بی تردید او پرهزینه ترین نوزاد تاریخ است. طبق برآوردهای اخیر هزینه نوزاد پرنس ویلیام تا الان حدوداً 375 میلیون دلار بوده. ولخرجی های بالای خانواده سلطنتی اعتراضات زیادی را طی سالهای اخیر در این کشور به دنبال داشته. مردم از اینکه قدرت و ثروت در انحصار خانواده‌ای خاص باشد و به طور ارثی بین آنها انتقال یابد به سطوح آمدند. من فکر می‌کنم برای ما که مدام از دموکراسی حرف می‌زنیم داشتن نظام سلطنتی اونم با هزینه‌های بیش از 33 میلیون پوند در سال واقعاً خنده‌داره. این هزینه‌ها از جیب مالیات دهندگان انگلیسی تامین می‌شود. این نوزاد پردردسر باعث مرگ یک پرستار هم شد. پرستاری که در مورد باردار بودن عروس ملکه با خبرنگاران گفتگو کرده بود، چند روز بعد به طور مشکوکی درگذشت. دولت انگلیس عنوان کرد که پرستار از شدت ناراحتی افشای این خبر دست به خودکشی زده. این تجملات و تشریفات برای تولد یک نوزاد غیر قابل قبوله. من از طرف خودم به پرنس ویلیام تبریک میگم و این لحظه برای ملت ما لحظه بزرگیه. دولت با طرح ریاضت اقتصادی هر روز از خدمات بهداشتی عمومی کم میکنه، اما حتی 1 پوند از مخارج خانواده سلطنتی کم نمیشه. ملکه دیکتاتوری مطلق را در این کشور دارد. او قدرت انحلال مجلس و انتصاب سمت‌های کلیدی را داراست. نخست وزیر هم توسط مجلسی تعیین می شود که اعضایش را ملکه گماشته. این نوزاد 3مین نفر در صف رسیدن به مقام سلطنت است. در صورت مرگ الیزابت دوم که 60 سال است بر سر قدرت است، 2 نفر دیگر هم در انتظار هست.